در کنستیتوسیای تاجیکستان صاحب استقلال انسان و حقوق و آزادی‌های او به صفت ارزش عالی اعتراف و خلق بیانگر صاحب اختیاری و سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی اعلام گردید. از جانب خلق تاجیکستان پذیرفته شدن راه اعمار دولت دموکراتیک و حقوق بنیاد و دنیوی و اجتماعی برای بنیاد جامعه دولت‌پرور زمینه‌های واقعی حقوقی گذاشت. 25 سال عمل کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان ثابت ساخت که قانون اساسی زندگی دولت و جامعه ما از امتحان جدی حیات گذشت و درستی مقصد و وظیفه و ارزش‌هایی که کنستیتوسیون به آنها اساس یافته است اثبات گردید. نتیجه همین دستاوردهای کنستیتوسیونی است که امروز در مملکت صلح و ثبات و وحدت ملی پایدار میباشد و خلق تاجیکستان با حس بلندی وطندوستی با آبادانی و سازندگی سرزمین صاحب استقلال خود مشغول هستند. کنستیتوسیون که میتوان آن را شناسنامه دولت و بختنامه ملت نامید، بار نخست تاجیکستان را به جهانیان چون دولت صاحب اختیار، دموکراتیک، حقوق بنیاد و دنیوی معرفی نمود. زبان تاجیکی را همچون زبان دولتی اعلان و رمزهای دولتی مملکت را معین کرد. حقوق و آزادی انسان و شهروندان ارزش عالی و خلق را بیانگر صاحب اختیاری و سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی اعتراف نمود. تجلیل 25 سالگی قبول کنستیتوسیای مملکت و روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در مؤسسه تعلیمی دولتی یک گیمناز رقم 1 به نام اکادمی احرار مختارف شهر استراحشان با برگزاری کنفرانس علمی و نظریوی استقبال کرده شد. در این چهاربینی سطح جمهوریوی اکادمیکان و دکتران و نامزدهای علمی دانشکده‌های مملکت مهمانان از جمهوری‌های ازبکستان، قرقیزستان، شهر و نواحی ولایت سوخت، مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استراحشان، آموزگاران و محصلین مؤسسه تعلیمی دولتی گیمناز رقم 1 به نام اکادمی احرار مختارف شرکت فعال داشتند. در معروضه و نگارش‌های سخنگستران که به 25 سالگی قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان و 95 سالگی مولود عالم و مورخ برجسته تاجیک دکتر علم‌های تاریخ اکادمیک اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان، ارباب شایسته علم تاجیکستان، برنده جایزه دولتی به نام ابوعلی ابن سینا احرار مختارف بخشیده شد. سهم بی‌نظیر عالمان تاجیک در قبول و پایه‌گذاری کنستیتوسیای مملکت اثبات خویش را پیدا کرد تا به طور رای‌پرسی عمومی خلقی قبول گردیدن بختنامه ملت تاجیک و سهم اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بابت به دولت شکوفان تبدیل یافتن تاجیکستان به اشتاسا عالمان و مورخان ورزیده از جمله اکادمیک احرار مختارف در شهر و دهات جمهوری با مردم واقعی همایش‌ها سازمان داده مضمون و ماهیت کنستیتوسیا حقوق و آزادی‌های انسان، تامین زندگی شایسته، ولایت قانون و با جهد و تلاش‌های سرور دولت به دولت دموکراتیک و حقوق بنیاد دنیوی و یگانه و اجتماعی تبدیل یافتن تاجیکستان به اشتاسا را تلقین می‌کردند. زحمت دیگری اکادمیک احرار مختارف در 83 اثر و زیاده از 600 مقاله‌های علمی تاریخی و فرهنگی و عمومی خویش ثابت نمودن تاریخ بیش از 6000 ساله مردم تاجیک توسط سرچشمه شناسی، کتیبه‌وی و سنگشناسی و یادگاری‌های تاریخی محسوب می‌یابند. کتاب و اثرهای این ابرمرد علمی تاریخ خلق تاجیک در مجله و نشریه‌ها و چاپخانه‌های دولتی هندوستان، ایران، پاکستان، افغانستان، روسیه، استونیا و چندین کشورهای دیگر جهان به تاب رسیده. اینستیتوت بیبلیوگرافی ایالات متحده آمریکا سال 1994 مورخ و عالم برجسته تاجیک احرار مختارف را برای خط بین المللی 500 شخصان مشهور جهان وارد نمود. با استقبال 25 سالگی قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان و 95 سالگی زادروز اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان تاریخشناس معروف احرار مختارف کنفرانس علمی نظریوی در مؤسسه تعلیمی دولتی گیمناز رقم 1 دایر گردید. این کنفرانس در تربیت و تندرستی و خویشتنشناسی و هویت ملی آموزگاران و خوانندگان تأثیر عمیق گذاشت. در حقیقت اکادمیک احرار مختارف در پیشرفت علم تاریخ شناسی با اثرهای علمی خویش تاریخ خلق تاجیک را به جهانیان معرفی نمود. این همه دستاوردها توسط کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان که مردم شرفمند تاجیک 25 سالگی قبول آن را با شکوه و شهامت تجدید می‌نماید به دست آمده است. در انتها به گروه کلان فعالان افتخارنامه‌ها و تحفه‌های ارزشمند مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استراحشان و مؤسسه تعلیمی دولتی گیمناز رقم 1 به نام احرار مختار